بهترین نقاط برای لمس کردن بدن مردان با دهان. سلام، در این ویدیو قصد دارم در مورد روش‌هایی صحبت بکنم که میتونید یک مرد رو با دهان خودتون ذوب کنید. پس کمربنداتون رو ببندید و با من همراه باشید. سلام، مریم هستم، کارشناس ارشد روانشناسی از دانشگاه تهران و همینطور مربی حرفه‌ای در آنتاریو کانادا. این کانال به شما کمک میکنه تا روابط عالی ایجاد بکنید تا بتونید با هم شاد باشید. لطفاً همین الان نگاه کنید، سابسکرایب کردید، زنگوله رو هم زدید تا اینکه به جمع دوستانمون بپیوندید تا خانواده یوتیوبمون رو بزرگ و بزرگتر کنیم و همینطور زندگی عاشقانه خودتون رو به بهترین بخش زندگی خودتون تبدیل کنید. ممنون میشم این کانال رو به همه دوستانتون معرفی بکنید. امروز قصد دارم در مورد روش‌های زیادی با شما صحبت بکنم که میتونید با دهان خودتون مردی رو به معنای واقعی ذوبش کنید. قرار هست از بالا شروع بکنیم و به سمت پایین حرکت بکنیم. مطمئناً میخواهید در این مورد تا انتها با من همراه باشید، چون ما در حال پایین اومدن هستیم. من واقعا برای این ویدیو هیجان زده هستم که اون رو با شما به اشتراک بذارم، چون این چیزهایی هستش که مردان واقعا از اون لذت میبرن و واقعا اونها رو دیوانه میکنه. لاله گوش. اگر به دنبال تحریک نقاط حساس بدن مردان هستید، باید بدونید که تحریک و نوازش جنسی گوش‌ها به مردان در تجربه اورگاسم کمک زیادی رو می‌کنه. پس اولین راهی که می‌تونید واقعاً یک مرد رو با دهان خودتون دیوانه بکنید، تمرکز روی گوش‌های اون هستش. همونطور که گفتم، ما در حال شروع از بالا به پایین هستیم. گاز گرفتن لاله گوش او به آرامی یک چیز واقعاً هیجان انگیز میتونه برای اون باشه. گاز گرفتن لاله گوش او با استفاده از زبان خودتون، دور زدن گوش او، حتی داخل گوش او هم میتونه تحریک کننده باشه. برای بسیاری از مردان این منطقه واقعاً قدرتمند هستش. پشت گوش. نقطه دیگه این هست که در واقع به پشت گوش او برمیگرده، درست بالای استخوان ترقوه او هستش که پوست این قسمت بسیار بچه ها حساس هستش. فقط با تمرکز روی گوش و نه فقط با استفاده از زبان، لبهاتون رو با نفس گرم که به گوش اون میدید و در گوش اون زمزمه میکنید که چه چیز رو میخواهید و چقدر او رو میخواهید، این بسیار برای اون لذت بخش و فوق‌العاده هستش. اگر واقعا از گوش های اون شروع کنید و از دهان و زبان استفاده کنید، او رو سرمست خودتون میکنید. بوسیدن او به شیوه ای احساسی تر. راه بعدی که میتونید از دهان خودتون برای ذوب کردن اون استفاده کنید، بوسیدن او به شیوه ای احساسی تر هستش. منظور من چی میتونه باشه؟ راه های مختلفی برای بوسیدن مردان وجود داره، چون بوسیدن واقعا نوعی ارتباط عاشقانه هستش. من دوست دارم به اون مثل یک رقص فکر کنم. یکی از راه هایی که میتونید واقعا یک مرد رو ببوسید و او رو روشن و دیوانش بکنید این هست که او رو خیلی آروم ببوسید و سپس عمیقا اون رو ببوسید و بعد کنار بکشید و اجازه بدید بین دهان شما و دهان اون یک فاصله و یک گپی پیش بیادش وجود داشته باشه، به طوری که اون فضا رو بتونه احساس بکنه بین شما و مانند یک الکتریسیته احساس بکنه اون رو. سپس زبان خودتون رو روی لبهاش بچرخونید و فقط طوری رفتار کنید که گویی دارید اون رو اذیتش میکنید. استفاده از زبان. راه دیگه‌ای برای استفاده از دهان در بوسیدن، برای اینکه واقعا به او گرما رو بدید، این هست که از زبان خودتون برای بوسیدن استفاده بکنید. فقط دوست نداشته باشید که زبان خودتون رو در دهان اون قرار بدید. شما میخواهید اون رو درگیر بکنید. برخی از مردان دوست دارن و یک سری هم دوست ندارن. این به شما بستگی داره که با دهان و زبان خودتون چجور با او
رفتار بکنید. دقت داشته باشید که وقتی این کار رو انجام میدید او برانگیخته و تحریک میشه. در اینجا او رو دعوت بکنید که همین کار رو با شما انجام بده. این یک بازی هستش که بین شما دو نفر انجام میشه. بسیاری از مردا واقعا به این موضوع علاقه‌مند هستن. اونها در این حال اگر علاقه‌ای به این موضوع هم نداشته باشن خب کنار میکشن. پس این کار رو انجام ندید، اما استفاده از زبان و رقصیدن زبانتون به این طرف و اون طرف میتونه واقعا دلانگیز و فوق‌العاده باشه. استفاده از دندان برای بوسیدن. یکی دیگه از تکنیک های بوسیدن این هست که از دندان های خودتون استفاده کنید و لب پایین او رو به آرامی نه محکم گاز بگیرید، بلکه فقط کمی اون رو گاز بگیرید و کمی بکشید. این یک چیز تهاجمی و واقعا جذاب هست که واقعا یک مرد رو دیوانه میکنه. بوسیدن رو مانند رقصیدن ببینید. یکی دیگه از کارهایی که میتونید انجام بدید و این فقط راهی برای بوسیدن هست این هست که به اون به عنوان یک رقص فکر بکنید. وقتی در حال رقصیدن دو نفره هستید، یک نفر رهبر قرار میگیره و فرد دیگه دنبال کننده هستش و شما دو نفر با هم حرکت میکنید. شما میتونید همین کار رو برای بوسیدن انجام بدید. شما میتونید با شور و اشتیاق ببوسید و سپس عقب بکشید و اجازه بدید او به سمت شما بیاد و سپس بسیار سطحی و بسیار آرام و نرم ببوسید و عقب بکشید و اجازه بدید لبهاتون به هم نزدیک بشه، اما حتی لمس هم نکنه. اجازه بدید که رقصی به جلو و عقب داشته باشید و اجازه بدید که او در بوسیدن بیشتر از شما فعال باشه. اگر بتونید مانند یک رقص بوسیدن رو در نظر بگیرید و او رو به رهبری دعوت بکنید، برای این کار بسیار بسیار مفید بودید و یک کار شگفت انگیز رو انجام دادید. بوسیدن بدن او یکی دیگه از راه‌های قدرتمند برای اینکه او رو با استفاده از دهان خودتون ذوب کنید این است که بدن او رو ببوسید. آرام با دهان خودتون به سمت بدنش حرکت بکنید. پایین گردنش، سینه‌هاش و حتی نوک سینه‌ها بسیار تحریک کنند است. اونها خیلی به این کار علاقه دارن. ممکن است اعتراف نکنن، اما اونها دوست دارن. پس به آرامی بدن او رو ببوسید. اجازه بدید کمی بیشتر غرق بشن. کمر و ناف او رو ببوسید. برای او بسیار تحریک کننده است. در واقع این نقاط برخی از حساس ترین قسمت های پوست بدن یک مرد هستش. با او حرف بزنید. یکی از قدرتمندترین راه‌ها که میتونه از اون برای روشن کردن یک مرد و ذوب کردن اون استفاده بکنید سخنان خود شماست. این چیزی هستش که من فکر میکنم بسیاری از زنان اون رو تشخیص نمیدن. آماده کردن اون برای ارتباط هستش. این میتونه واقعا قدرتمند باشه، چون به این معنی هستش که شما مایل هستید تا تمام راه رو با او ادامه بدید. این چیزی هستش که که به مرد احساس امنیت واقعی رو میده و میتونه به او احساس واقعا خاص رو بده و میتونه باعث بشه که احساس کنه که لذت بردن از او وسیله‌ای برای رسیدن به هدف نیست، فقط وسیله‌ای هستش که برای داشتن یک رابطه جنسی نیستش، میتونه یک تجربه مستقل هم باشه. این واقعا قدرتمند میتونه باشه تا اونجا که ارتباط عاطفی خودتون رو هم عمیق‌تر می‌کنه. در نهایت این یک نکته پاداش هست. سعی کنید مرد خودتون رو با یک دمنوش بیدار بکنید. هیچ ساعت زنگدار در دنیا بهتر از بیدار شدن با زنی نیستش که آرامش رو در زندگی میاره. من به شما میگم میخوام او کاملا برای شما باشه و در دستان شما بتونه قرار بگیره و امیدوار هستم این نکات برای شما
مفید باشه و واقعا متوجه شده باشید که میتونید از دهان خودتون برای ایجاد لذت عمیق و تجربیات عمیق با شریک زندگیتون استفاده بکنید. خوشحال هستم تا انتها با من همراه بودید. ممنون میشم نظرات خودتون رو در قسمت کامنت ها برامون بنویسید و همینطور ساب و زنگوله رو فراموش نکنید. از تماشای این ویدیو سپاسگزار هستم. تا ویدیوی بعدی همه شما رو به خدا میسپارم. خدا حافظ همه شما.